روز جهانی انرژی پاک. مجمع عمومی سازمان ملل متحد 26 ژانویه را به عنوان روز جهانی انرژی پاک نامگذاری کرده است. روزی که بر اهمیت جدی استفاده از منابع انرژی پاک و تجدیدپذیر تاکید دارد و لزوم کاهش وابستگی به انرژی‌های فسیلی و آلاینده را در دستور کار جهانی قرار می‌دهد. این رویداد به طور ویژه به یک حقیقت بنیادی اشاره می‌کند. بشریت در یک برهه حیاتی از تاریخ خود قرار دارد و باید در دوراهی نجات یا نابودی کره زمین تصمیمی استراتژیک و مبتنی بر علم اتخاذ کند. بحران‌های زیست محیطی ناشی از تغییرات اقلیمی، پدیده‌های جهانی و با تبعات پیچیده و غیرقابل برگشتی هستند که نیازمند پاسخ‌های فوری و همه‌جانبه از سوی دولت‌ها، سازمان‌های بین‌المللی و نهادهای علمی است. یکی از عمده‌ترین تهدیدات زیست محیطی که امروز زمین را در معرض بحران قرار داده، نتیجه استفاده بی‌رویه و ناپایدار از منابع انرژی فسیلی و آلاینده است. انتشار بیوقفه گازهای گلخانه‌ای به ویژه دیوکسید کربن، متان و اکسیدهای نیتروژن در جو زمین به افزایش دمای میانگین کره زمین کمک کرده است و تغییرات اقلیمی و اثرات نامطلوبی چون سیلاب‌های گسترده، خشکسالی‌های مستمر، به از دست رفتن تنوع زیستی و تهدید منابع آب شیرین منجر شده است. این تغییرات همچنین سلامت عمومی، امنیت غذایی و پایداری اجتماعی را به طور جدی تهدید می کند. از این رو توجه ویژه به ضرورت آموزش و آگاهی بخشی به مردم و مسئولان دولتی در زمینه پیامدهای این بحران زیست محیطی امری حیاتی است. به ویژه برای آن دسته از دولت‌ها که به جای اتخاذ سیاست‌های بلند مدت و پایدار در استفاده از منابع انرژی تجدیدپذیر، هنوز بر پایه منافع کوتاه مدت به استفاده از انرژی‌های آلاینده و فسیلی اصرار دارند. این رویکرد نه تنها تهدیدی برای کره زمین است، بلکه آینده اقتصادی و اجتماعی جوامع را نیز به مخاطره می‌اندازد. در این میان دو رویکرد متفاوت در تفکر علمی و فلسفی به وضوح مطرح است. یک بخش از جامعه و کرسی‌های علمی به ویژه در حوزه فیزیک و نجوم زمین را صرفاً به عنوان یکی از میلیون‌ها سیاره کشف شده در کهکشان‌ها می‌بیند و انسان را موجودی تکامل یافته در چارچوب قوانین بی‌طرفانه طبیعت می‌شمارد. از این منظر جایگاه انسان به عنوان یک موجود هوشمند در مقیاس وسیع‌تر کیهان در نظر گرفته می‌شود. در مقابل دیدگاه دیگری وجود دارد که در اقلیت است و زمین را نه تنها سیاره‌ای استثنایی بلکه به طور خاص زیستگاهی منحصر به فرد می‌داند. در این نگرش انسان به عنوان موجودی با ظرفیت‌های شگرف عقلانی، اخلاقی و معرفتی به حساب می‌آید و وظیفه حفاظت از کره زمین به عنوان امانتی ارزشمند به عهده او قرار می‌گیرد. بر اساس این دیدگاه، یعنی استثنایی بودن کره زمین و انسان، وظیفه ماست که ترویج استفاده از انرژی‌های پاک و تجدیدپذیر را به یکی از اولویت‌های کلیدی در سیاستگذاری‌های بین‌المللی تبدیل کنیم. این امر نه تنها در چارچوب مسئولیت اخلاقی انسان در قبال نسل‌های آینده است، بلکه در راستای پیشبرد توسعه پایدار و ایجاد جوامع عادلانه‌تر و ایمن‌تر نیز ضروری است. اکنون که تهدیدات زیست محیطی به سطحی بی‌سابقه رسیده‌اند، زمان آن رسیده است که با اتخاذ تصمیمات علمی و سیاستگذاری‌های جامع مسیر نابودی را به سوی نجات زمین و حفاظت از آن تغییر دهیم.